توی این روزا فکر میکنم هر کدوم ما برای رسیدن به اون چیزی که دوست داریم و توی ذهنمون اسمش هدفه، پلنای خودمون رو داریم، برنامه‌ریزی خودمون رو داریم و آروم آروم داریم به اون سمتی میریم که دلمون میخواد. این روزا برای من واقعا روزاییه که خیلی دوست دارم ثبت بشه، چون میدونم که بعدا وقتی بهش نگاه میکنم یادم میفته که چجوری اون نتیجه رو ساختم. و مهمترین کاری که این روزا انجام میدم خوندن زبانم و خیلی دوست دارم شیر کنم باهاتون جوری که درس میخونم، ولی فعلا چون خیلی کسی نیست که این ویدیوها رو ببینه و صرفا برای دل خودم ویدیوها رو میخوام آپلود کنم، خیلی وارد جزئیات نمیشم، ولی این یکی از کارهاییه که در آینده حتما انجامش میدم. و بهمن ماه شروع کردم با ترمیم ناخن که این کار خیلی به من انرژی و انگیزه میده که هر سری یه ایده روش پیدا کنم و اونجوری که میبینین دو دستام هم دوتا رنگ متفاوته. و میرسیم به قسمت آخر سریال ولکام تو سامدلی که جیگر قشنگم توش بازی میکرد و بعد از کلی گشتن تو این سایت و اون سایت بالاخره تونستم ببینم قسمت آخرش رو کجا آپلود کردن که ببینم. و واقعا اگه حالتون خوب نیست بهتون این سریال پیشنهاد میکنم، چون که جدیدن کره جنوبی زده تو فاز سریالایی که امید بخش باشه یا کسایی که شکست خوردن زود ناامید نشن و از اینجور موضوع خیلی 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 پیشنهادش میکنم.